اگه بهت بگم فقط چند نفر بودن که مسیر موسیقی ایران رو از صدای دربار تا دل مردم کوچه و بازار تغییر دادن، باور میکنی؟ امروز میخوام از 3 تا از اون نابغه ها برات بگم. کسایی که فقط ساز نزدن، تاریخ رو با نوت‌هاشون نوشتن. 3 نام، 3 مسیر، 1 هدف. ساختن صدای ایران نو. با من بمون تا آخر ویدیو، چون فکر میکنم میتونه دیدت رو نسبت به موسیقی ایرانی عوض کنه. خب قبل از اینکه بریم سراغ اولین نابغه، اگه از تاریخ و موسیقی و آدمای تاثیرگذار ایرانی خوشت میاد، همین الان لایک رو بزن تا بدونم این مسیر رو ادامه بدم. قول میدم اگه این ویدیو خوب دیده بشه، قسمت دومش رو هم بسازم با 3 نابغه بعدی. اول از همه میریم سراغ کسی که موسیقی رو از دربار بیرون آورد و به مردم داد. ابوالقاسم عارف قزوینی. عارف قزوینی متولد سال 1259 یا 1260 شمسی در قزوین بود. از همون نوجوانی صدای خوش و ذوق شعر داشت، ولی چیزی درونش نمیذاشت فقط برای تفریح بخونه. اون دوران ایران در تب انقلاب مشروطه میسوخت. عارف ساز و صدای خودش رو کرد سلاح آزادی. تصنیف‌هایی خوند که مردم باهاش گریه می‌کردند، می‌خندیدن و به خیابون‌ها می‌رفتن. یکی از معروف‌ترینشون تصنیف از خون جوانان وطن بود. سرودی که تو روزهای بعد از شکست مشروطه به یاد قهرمان‌های وطن خونده شد. عارف با اون تصنیف شد صدای یک ملت. قبل از اون تصنیف فقط یه سرگرمی بود، ولی بعد از عارف شد رسانه مردم. صدای عارف شاید امروز ضبط با کیفیتی نداشته باشه، ولی تأثیرش هنوز توی تصنیف‌های معاصر شنیده میشه، از سرودهای انقلابی تا ترانه‌های ملی. حالا بریم سراغ غلامحسین درویشخان، مردی که با تارش تاریخ ساخت. درویشخان متولد 1251 شمسی بود، از شاگردای برجسته آقا حسین قلی و میرزا عبدالله. نوازنده‌ای که تار نوازی رو از فضای دربار بیرون کشید و به دل جامعه برد. اون یکی از اولین موسیقیدان‌هایی بود که قطعاتش در خارج از ایران ضبط شد و کاری کرد که موسیقی ایرانی برای اولین بار به گوش جهان برسه. اما چیزی که کمتر کسی میدونه اینه که درویشخان ساز تار رو هم تغییر داد. اون به تار سنتی که 5 سیم داشت، یه سیم ششم اضافه کرد تا دامنه صدای ساز بیشتر بشه. این سیم جدید بعدها به بخشی جدایی ناپذیر از تار ایرانی تبدیل شد. درویشخان فقط نوازنده نبود، یه نوآور بود، یه ماجراجو. ولی متاسفانه سرنوشت باهاش مهربون نبود. در سال 1305 شمسی وقتی با کالسکه در حال رفت و آمد بود، در تهران با یه اتومبیل برخورد کرد. میگن اون تصادف شاید اولین تصادف منجر به مرگ در تاریخ ایران بود. چند روز بعد درویشخان در اثر خونریزی مغزی از دنیا رفت. با رفتنش موسیقی ایران یکی از بزرگترین صداهاش رو از دست داد. اما میراثش از اون روز تا به امروز هنوز زنده است. هر بار که تارنوازی در ایران صدایی تازه خلق میکنه، در واقع صدای درویشخانه که ادامه پیدا کرده. آیا میدونستی یه نفر فقط با 2 تا علامت کل موسیقی ایران رو وارد دوران مدرن کرده؟ اگه تا الان عضو کانال ما نشدین، لطفاً همین الان سابسکرایب کن و زنگوله رو هم بزن تا از ویدیوهای بعدی جا نمونی. در ادامه میخوایم با نابغه آشنا بشیم که موسیقی ایران رو علمی کرد.
مردی که ساز رو از گوش به نوت تبدیل کرد. کلونل علی نقی وزیری، مردی که به موسیقی ایران عقل و منطق داد. او متولد 1265 شمسی در تهران بود. نوازنده تار، آهنگساز و یکی از تحصیل کرده ترین موسیقیدان‌های زمان خودش. وزیری اولین کسی بود که تصمیم گرفت موسیقی ایرانی رو یاد بده، نه فقط یاد بگیره. او آموزشگاهی تأسیس کرد به نام کنسرواتوار موسیقی تهران که بعدها تبدیل شد به پایه هنرستان موسیقی ایران. اما بزرگترین میراث وزیری 2 علامت جادویی بودند: سری و کرون. توی موسیقی غربی هر نوت یا کاملا ثابته یا نیم پرده تغییر میکنه، ولی موسیقی ایرانی فواصل ظریف‌تری داره، صداهایی بین 2 نوت اصلی. وزیری برای نشون دادن اون فواصل 2 علامت اختراع کرد. سری یعنی صدا کمی بالاتر از نوت اصلی باشه، حدود 1 ربع پرده بالاتر. کرون یعنی صدا کمی پایین‌تر از نوت اصلی باشه، حدود 1 ربع پرده پایین. یعنی با این 2 علامت بالاخره موسیقی ایرانی هم تونست با نوت نویسی جهانی نوشته بشه بدون اینکه روحش از بین بره. اون کتاب معروفش دستور تار هم بر همین اساس نوشته شد. شاگرداش مثل روح الله خالقی بعدها با الهام از وزیری موسیقی کلاسیک ایرانی رو به رادیو و تلویزیون بردن. وزیری تا آخر عمرش یعنی 1358 روی یه باور موند: موسیقی زبان بی‌مرز انسان هاست، فقط باید یاد بگیری درست گوش بدی. کسی که به من تار رو دستم داد و چیز کرد داییم بود. خب حالا نوبت شماست. از بین این 3 نابغه، عارف، درویشخان یا وزیری، به نظرتون کدومشون بیشترین تأثیر رو روی موسیقی ایران گذاشتن؟ جوابتون رو توی کامنت بنویسید، چون ممکنه دقیقاً بر اساس نظرات شما قسمت دوم رو بسازم. اگه از ویدیو لذت بردین یه لایک پر انرژی بزنید. این فقط قسمت اول از سفر ما توی دنیای موسیقی ایران بود. تا قسمت بعدی با عشق گوش بده و با احترام یاد کن. از اینکه تا پایان ویدیو با من همراه بودید ازتون ممنونم. تا درودی دیگر، بدرود.